امروز براتون 4 مدل زیتون پرورده آوردم که مطمئنم یه بار امتحان کنید دیگه زیتوناتون ساده نمیخورین. اگه زیتون پرورده دوست ندارید مطمئنم بعد از امتحان کردن این آموزش به خصوص مدل 4 عاشقشون میشی. برای درست کردنشون هم 5 دقیقه بیشتر وقت لازم نداره. دکمه سابسکرایب رو هم بزن تا آموزش‌های بعدی اکوکوک رو از دست ندی. برای مدل اول نصف پیمانه ترشک زغال‌اخته، 5 عدد قیسی ریز خرد شده یا ترشک قیسی، 1 قاشق غذاخوری رب انار، نصف قاشق غذاخوری دلار، 3 قاشق غذاخوری گردوی خرد شده، با هم مخلوط کنید. نیم کیلو زیتون بدون هسته بریزید و هم بزنید. اگه زیتونتون شور نبود 24 ساعت توی آب نمک قرار بدید. بعد پرورده کنید. 2 حبه سیر له یا رنده شده، 1 قاشق چایخوری پودر گلپر که اختیاریه، 1/3 پیمانه روغن زیتون. مواد رو با هم مخلوط کنید و 3 ساعت داخل یخچال بذارید تا جا بیفته. برای مدل دوم که زیتون پرورده ساده است، 3 قاشق غذاخوری ترشک انار، 1 قاشق غذاخوری رب انار، 3 قاشق غذاخوری گردوی خرد شده، نصف قاشق غذاخوری دلار، 3 حبه سیر رنده یا له شده، 1/3 پیمانه روغن زیتون، یک دست کنید. نیم کیلو زیتون بدون هسته بریزید و همه مواد رو با هم مخلوط کنید و 3 ساعت داخل یخچال بذارید تا جا بیفته. برای مدل سوم که زیتون لبنانیه، نصف 1 عدد فلفل دلمه قرمز و نصف 1 عدد فلفل دلمه سبز لازم دارید. به صورت نواری خردشون کنید. 1 عدد هویج هم درشت رنده کنید. 3 حبه سیر رو هم خلال کنید. نیم کیلو زیتون بدون هسته رو هم از وسط نصف کنید. توی یک کاسه بزرگ 1/3 پیمانه سرکه سیب، 1/3 پیمانه آبغوره، 1 قاشق غذاخوری شوید خشک، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه بریزید و هم بزنید. سبزیجات خرد شده و زیتون ها رو بهش اضافه و مخلوط کنید. سه ساعت داخل یخچال بذارید بمونه. بهتره به اندازه مصرف درست کنید و زودتر استفاده کنید. برای درست کردن مدل 4 که فوق‌العاده خوشمزه است، توی یه ظرف بزرگ نصف پیمانه پنیر خامه‌ای، 2 قاشق غذاخوری خامه صبحانه، 1 قاشق غذاخوری شوید خشک، 3 قاشق غذاخوری گردوی خرد شده، 1/3 پیمانه روغن زیتون بریزید و با هم ترکیب کنید. دویست گرم قارچ رو اسلایسی خرد کنید. داخل تابه کمی روغن زیتون بریزید و اجازه بدید داغ بشه. قارچ ها رو بریزید و بهش 1 قاشق غذاخوری آب لیمو اضافه کنید. با حرارت بالا تفت بدید. کنار بذارید تا خنک شه. قارچ های تفت داده شده و خنک شده، نیم کیلو زیتون بدون هسته رو اسلایسی خرد کنید.
زیتونای خرد شده رو هم بریزید و خوب با هم مخلوط کنید. 300 داخل یخچال بذارید تا جا بیفته. این مدل زیتون رو هم به اندازه نیاز درست کنید، چون به دلیل وجود خامه و پنیر داخلش فقط تا 1 هفته میتونید داخل یخچال نگهداری کنید. بفرمایید اینم 4 مدل زیتون پرورده فوق‌العاده خوشمزه که خیلی فوری و به سادگی درست شدن. با این آموزش اکوکوک زیتوناتو دیگه ساده مصرف نکن. اگه دوستت هم عاشق زیتون پرورده است، براش بفرست تا اونم ببینه و استفاده کنه. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.